دوستان عزیز این ساحه کسا باد کمه نو از این راپله ها طرف بالا ما را در اینجا رسیدیم و بسیار چیزی جالب دوستان عزیز این کسا رقم درچلیه که بسیار کسای مارک خیلی قشنگ میداره اینجی و همچنین در طبقه بالش هم هسته بسیار چیزی عجیب و غریبه در وطن که ما و شما هم داریم از این سا بسیار کسای جالب و قشنگ ایمونه دیگه ماموی اون طرف دیگه تا آخر ویدیو مامو باشین. امروز البته ویدیو نسایه کسمو گرفته نتونست خیلی نفر زیاد بود به او خاطر کسا و خوش ندارم نفر در ویدیو نمایا همی شاید کسا بله زحمت میشه یعنی کسا ساحه روی ویجیتیشن ایریای گفته که پای خنیلین اینا کسا تازه اینجا کاشت کردن که فضای سبز و بوته ها کسا بیشتر باشه در محیط و او خاطر تابلو رو شما میبینیم که پای روی از این نهالا نگذارین. دوستان عزیز دیگه به دامنه کوهی بخیر موتر آهسته آهسته میریم به طرف بالای از این کوه یا تپه یا از این راک نام از این کسا هنگینگ راکه اینجا دقیقه بود وایش بود آنجا ما استیم اینجا بایی دقیقه به یک طرف بخیر آهسته مورد بخیر بسیار جای عالیه و دوستان عزیز و خصوص کسایی که به ویکتوریا اینجا حتما باید ببینه کسه از بالا کسه یک مقدار شبنم که مونه از روی شب اموتا در پایین کسه خطره های آب میریزه از بالا خیلی بلنده موزیرایی که راپله داره آمدیم این درخت های بسیار کوهن و قوی که دیگه کوه وجود داره درخت های یوکلیپتیس دیگه اینی هم کسا مسیر راپله که از این مسیر آدم میتونه بره به سمت بالای از این کوه دیگه بخیره اون مسیر راپله موریم بالا یا خدا این قسمت چی آمدیم نیم کسه ما رو به طرف بالا دیگه بسیار جای
قشنگ و زیبای. ماشاءالله. سلکن اینجا دوستان دیگه سنگ چسبیده آخرش. این هم کسته حساب از ما بشمون جرمه باقوه در هیچ چسبیده. این هم میریم طرفی بالا. نه دوستان عزیز این منطقهش خیلی قشنگه که از داخل زیراه. دوستان عزیز ما آمدیم در این منطقه که زینه داره. دیگه اینی کسته تونل از سنگ، تونل سنگیه که رقم خیلی قشنگه که سنگ دو طرف سنگ دیوار تکیه داده. دیگه موریم به طرف بالا. بیا دوستان عزیز این ساحه کسته باد کمه. ما از این راپله ها طرف بالا ما را در اینجا رسیدیم. بسیار چیزی جالب و قشنگ شما می‌بینید که رقم تونل علیه. تونل توسط سنگ که سنگ کوشش در پاییز دو دونه سنگ کسته تکیه داده و همچنین به این طرف هم سه دونه سنگ که افتاده روی از اونا که یک حالت تونل مانند با وجود آورده که بسیار تونل خیلی قشنگه و از کسی دوباره همزی استیپ یا زینه داره که رو به بالا موری. بسیار طبیعت قشنگه. به شمول منطقه ویکتوریا اصلا از این منطقه خسته میشه باید خسته یک دفعه باید خیلی خوشتر میشه بخششون دیگه تا امیدواریم که موفق قرآن باشن و این ویدیو از میخسته. دوستان عزیز این منطقه هم خیلی قشنگه. از داخل ازی وازی دورم کسته خیلی قشنگه. ما شما نشان میدیم باز دیگه بسیار قشنگه. برام عکس بگیر ما ویدیو. دوستان عزیز ما آمدیم داخل از این سنگ بسیار جای قشنگ اینجا. این رقم از داخل از این طرف هم رویه که دریچه ماننده. این رقم اینو نمیفهم خدایی بوده که چی رقم بوده. البته خیلی داستان جالب و قشنگ کسته این منطقه داره. یعنی سقف بالای زیه بسیار قشنگ. طبیعت این درخت دوستان عزیز از درز سنگ کسه برآمده که بسیار قدمت خیلی زیاد داره و خیلی هم سرسبزه. نمی‌بینم باش داخل از این برو چه رقمه غاره تو برو
اینش خیلی قشنگ. یا بچه دوستان عزیز، این کسته رقم درچلیه که بسیار ارسای مارک خیلی قشنگ میداره اینجی و همچنین در طبقه بالش هم هسته. بسیار یک چیزی عجیب و غریبه در وطن که ما و شما هم داریم. از این سا بسیار یک سای جالب و قشنگه ایمنه دیگه. ماموی اون طرف دیگه تا آخر ویدیو ما باشین. امروز البته ویدیو نسایه کسا مو گرفته نتونست، خیلی نفر زیاد بود، به او خاطر کسا و خوش ندارم نفر در ویدیو نمایا. همی شاید کسا بله صدای از مو خیلی کم باشه، بخوای بلش یک دونه آهنگ بزنی دیگه. تا آخر ویدیو با ما باشین. یو خدا دیگه اومدیم در این منطقه. اینجا بسیار جای زیبایه، بسیار نمای قشنگ و عالی را داره که ما شما رو نشان میدیم از نقطه بلندی. دیگه بسیار یک طبیعت خیلی زیبا و عالیه، واقعا کسا خیلی خوش گذاشتک دیگه. امیدواریم که از این ویدیو هم خوش باید دیگه. خیلی باید دوستان عزیز تا آخر با ما باشین. ها؟ نفهمیدم. از اینجا بیا باری داخل زی سنوای سنگی. قشنگ بوده اینجا مثلا نیم بوده خوری قشنگ زیبا. خیلی قشنگ است قبل چشموری چشم قابله. خیلی سرشوگیه این میزی زیادیم باری. یو حق یو حق حق دوستان عزیز بسیار طبیعت زیبایه، واقعا خیلی قشنگ عالیه اینجا.
İyi de vurdu skala. یعنی مردم ها دیدن چقدر زحمت میکشه. یعنی کس ساحه روی ویجیتیشن ایریای گفته که پایخ نیلین. یعنی هر کس تازه اینجا کاشت کردن که فضای سبز و بوته ها کس بیشتر باشه در محیط. و او خاطر تابلو شما میبینیم که پایخ روی از این نهارا نگذارین. اصلا ما آمدیم به این طرف که بسیار فضای قشنگ و عالی معلوم میشه. اگر شد از یکان گوشه شما را نشان میتم. نظرم این ساحه بهتره. بسیارک طبیعتی قشنگ و زیبایه شما میبینین. یا منطقه دوستان عزیز مودم آخرین نقطه ازی به خیر رسیده که نمی‌دونم رقمی تونل لیه که امت راه بسیار طبیعت قشنگه. یعنی هم کس تونل سنگیه بسیار جای عالیه
باز اینی منطقه من رقم تونالیه انا فهم دا ویدیو ما نما بسیار طبیعت زیبا و دلنشینه دیگه اینجا میتونین که من داشتین اینجا قرار میتونین دم خراس کنین بسیار جای قشنگه دیگه میتونین راحت اینجا بشینین خستگی رو بگیرین بعد از او کسا از این طبیعت لذت ببرین بسیار فضای قشنگ عالیه امیدوارم که ویدیو امروز از ما خوشم باید تا آخر ویدیو را بیننده باشین دیگه